این میدان میدان مبارزه است. این میدان من میفهمم که در هنگام و در خط خطر قرار دارم، اما خط خطر من حراس ندارم به شرطی که در خدمت دین الله باشه. هر نوع خطر که متوجه میشه برات هیچ پروایش نداشته باش. خب به خاطری که آواز دین بلند شود، آواز دین که بلند شد باز در قصهش نشد، لیکن یک تعداد شما باور به الله بکنی، علمای ماست ما را پیش میکنه، اینطور فکر میکنه که مولوی متوکل نمیفهمه، میگم من نمیرم شما بری، من نمیرم، بگی شما بری، نکوی اینطور کار نکنی. ما از صداقت اخلاصمندی کار میکنیم، نه از نعوذ بالله نافهمی و نادانی. ما میگیم این ملت سر ما حق داره، قرآن خواندیم، قرآن برای ما درس داد، قرآن برای ما واضح کرد دینه، این را به مردم واضح میکنیم. اگر به مرگ ما تمام میشه تمام شد. وقتی خدا وارث انبیا میگیری چرا از مرگت میترسی؟ كم تذاكرنا زمانا يوم كنا سعدا